grew facial hair because he understood being a beard just fit him better. یه ریسیبیلش بزرگ کرد یا ریسیبیلش بلند کرد چون متوجه شد که بیرد بودن ریش بودن به نفعشه یا بهتر به نفعش کار میکنه. شاید اینجا سخت باشه being a beard مگه میشه آدم ریش باشه. یه اصطلاح از آمریکایی زمانی که مثلا یه نفر گیه یا مثلا همجنس بازه میره با یه دختری تو رابطه که این همجنس بازیشو قایم میکنه فقط به عنوان این که مثلا بگه من همجنس باز نیستم. به احترام بهشون میگن کلازتد گی، یعنی این اشخاص همجنس بازی که هنوز برای اعلام نکردن قایم دارن میکنن این کارشونو. این شخص میشه بینگ بیرد، یعنی یه جورایی بینگ بیرد یعنی معنی دیگهش میتونه این باشه که کسی که کاور میکنه برای کسای دیگه که لاین بعدی متوجه میشه چرا همچین چیزی میگه.